سلام، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. لایک ویدیو و سابسکرایب چنل فراموشتون نشه. امروز یه دونه جارو برقی اومده برای تعمیر و مشکلی که این جارو برقی داشت زمانی که مشتری عزیز جارو برقی رو برای ما آورد، زدمش توی برق، دستگاه رو روشن کردم، برد الکترونیکی دستگاه روشن میشد اما موتور کار نمیکرد. من جارو برقی رو باز کردم دیدم که محیط داخلی جارو برقی خیلی کثیفه، یعنی انقدر کثیف بود که باید تمیزش میکردم. به کمک کارواش اومدم محیط داخلیش رو شستم، گذاشتم خشک بشه. از شستن محیط داخلیش ویدیو نگرفتم، فقط از قسمت بستنش دارم ویدیو میگیرم. و مشکلی که براش پیش اومده بود همینطور که بهتون توضیح دادم، دستگاه برد الکترونیکیش روشن میشد اما کار نمیکرد. خب این موتور دستگاه و این هم برد الکترونیکی دستگاه. این موتور دستگاه که من ازش تست گرفتم سالمه و این برد الکترونیکی دستگاه. همینجور که دقت بکنیم توی ویدیو، اینجا یه اتصالی داره پایش جرقه زده و من اومدم سوکت رابط موتور رو چک کردم، دیدم که این هم اینجا جرقه زده. متوجه شدم که برد سالمه، موتور سالمه، فقط این اتصال کوتاهی که توی این نقطه داشتن باعث شد که این اتفاق بیفته. الان کاری که باید انجام بدیم اینه که اگر سوکتش رو داریم سوکتش رو عوض کنیم و اگر سوکتش رو نداریم باید این رو به این شکل مثل ویدیو بچینیم سیمهاش رو و به کمک سیمچین سر سیمها رو لخت کنیم. خب بریم برای جمع کردنش. کل دستگاه شسته شد. اول لاستیک جلوی موتور رو میذارم، این سمتیه، و بعدش این زائده کوچیک، قطعه کوچیک، اینجا یه سری فرم داره. برای چیه؟ برای که این قطعه که پشت موتور نصب میشه و ضربه موتور رو میگیره این رو که به این شکل اینجا قرار دادیم، موتور سر جای خودش قشنگ محکم میشه و بعد از این کار چهار عدد پیچ داره که 4 عدد پیچ رو باید حتما ببندیم.
بعد از بستن موتور میرسیم سر جا زدن موتور. این نکته رو باید دقت داشته باشیم که موتور و سیم جمع کن هر دوتا با هم جا میره، یعنی اول سیم جمع کن رو جا میزنیم بعد موتور. برای جا زدن سیم جمع کن اول باید سیم رو از این قسمت جا بزنیم و فنرش رو یه مقدار کوک کنیم، یه 2 دور یا 3 دور کافیه. هول میدیم میره سر جاش. بعد از جا زدن سیم جمع کن موتور رو جا میزنیم. 1 2 تا و 3 تا جای پایه داره که اینجا و اینجا قشنگ میشینه و موتور رو بردش رو میذاریم و پیچ بردش رو هم میبندیم. بریم برای تست مجدد دستگاه. خب روشن نشد. کار تعمیر جارو برقی به پایان رسید. مرسی که این ویدیو رو تا اینجا تماشا کردین. تنها کاری که میمونه فقط بستن دستگاه. لایک ویدیو و سابسکرایب چنل فراموشتون نشه.